بسم الله الرحمن الرحیم. هست کلید در گنج حکیم. بیننده های ارجمند برنامه ادبی گلستان، خدمت شما عزیزان سلام و درود و حرمت داریم. در ادامه برنامه ادبی گلستان و باب سیرت پادشاهان و حکایت چهارم در خدمت شما هستیم و به ارائه مطالبی که در متن این باب و این حکایت هست میپردازیم. در برنامه پیشتر حکایت چهارم رو تا نیمه ها خواندیم و وقت برنامه ما اجازه نداد که بیشتر پیش برویم. خلاصه این حکایت هم حکایت دزدانی بود که راه را بر کاروان ها می بستند و باعث وحشت و ترس کاروانیان شده بودند و بالاخره لشکر سلطان به تدبیر امری پرداخت و به حیله و مکری پرداخت تا این دزدان را دستگیر بکنه. بعد از دستگیری پادشاه آن زمان اشارت به این کرد که همه این دزدان باید کشته بشن و باید ریشه اینها خشکانیده بشود تا کسی دیگر جرأت نکند در حیطه حکومت پادشاه به چنین جنایتی دست بزند. در بین این دزدانی که دستگیر شده بود جوانی بود که هنوز در ابتدای جوانی قرار داشت و وزیر دلش به حال این جوان سوخت و خواست که شفاعت بکند و پادشاه شفاعت این وزیر را ابتدا قبول نکرد و بعد با استدلال هایی که از طرف وزیر بیان شد بالاخره تن داد که این پسر رو ببخشد. ما از جایی میخوانیم که وزیر به استدلال میپردازد به خاطر بخشیدن این پسر. وزیر این سخن بشنید، توان و کرهن پسندید و بر حسن رأی ملک آفرین خواند و گفت آنچه خداوند دام ملکه فرمود این حقیقت است. استدلال پادشاه ابتدا وزیر شنید و بعد گفت که از روی ناچار یا خواه یا ناخواه پذیرفت و گفت که این حرفی که جناب پادشاه میفرمایند این حقیقت هست، اما که اگر در صحبت آنان بدان تربیت یافتی طبیعت ایشان گرفتی و یکی از ایشان شدی. اگر این بچه حالا که در بین جمع دزدان بزرگ شده اگر در بین صالحان بزرگ میشد خب حتما انسان نیکوکاری میشد، اما بنده امیدوار است که در صحبت صالحان تربیت پذیرد. من امیدوارم که پادشاهی ببخشه و در صحبت انسانهای نیکوکار در آید و بلکه اخلاق آنها را به خود بگیرد و خوی خردمندان گیرد، طبیعت و خاصیت انسانهای فهمیده هوشیار بگیره، چون با اینها سر و کار نداشته و در جمع خردمندان نبوده ناخرد بار آمده است که هنوز طفل است. این بچه هست و هنوز تربیتش و رشدش تکمیل نشده و سیرت بغی و عناد، بغی با غین به معنای سرکشی کردن، این خاصیت سرکشی و عناد، عناد هم به معنای گردن کشی و سرکشی و ضد کردن و کار رو نپذیرفتن، هنوز در نهاد او متمکن نشده. هنوز این صفات زشت در وجود اینها، وجود این بچه و در ذات این بچه هنوز عجین نشده و ریشه ندمانیده. خیلی به راحتی میشه اینها از بین برد و اخلاق نیکو جایگزین بغی و عناد در این پسر کرد. و در خبر است که کل مولود یولد و علی الفطرت فابواه یحودانه او ینصرانه او یمجسانه. این وزیر حدیثی از پیامبر صلی الله علیه وسلم بیان میکنه که پیامبر میفرماند کل مولود یولد علی الفطرت، هر بچه‌ای و هر موجود و هر کودکی که متولد میشود و هر نوزادی بر اساس ایمان فطری و اون فطرت سلیمی که خداوند او را آفریده به او اساس متولد می شود. فابواه و این پدر و مادر او هستند و پدرانش هستند که یحودانه با دین یهودیت تربیه می کنند او یونسرانه یا با دین مسیحیت و نصرانیت او یمجسانه یا با زرتشتی و مجوسیت این تربیه می کنند یا مسلمان و انسان نیکوکار. به هر حال یک مولود و فرزند در ابتدا فطرت سلیم دارد، اما طبیعت خانواده و اخلاق و رفتار خانواده و جامعه و معلم و همه اینها در مسئله پرورش یک کودک تأثیر دارد. علمای روانشناسی و دانشمندان تربیت بیان میکنند که یک کودک اخلاقی که در او وجود میآید و تربیت به دست میاره وابسته به علل و عوامل مختلفی هست، از جامعه‌ای که در او زندگی میکنه، از دوستایی که با اونها نشست و برخاست داره، از رفتار پدر و مادر،
از شرایط خانوادگی که در او هست، از مدرسه و مکتبی که در او درس میخونه، از استادایی که روی او تأثیر دارن، از کتابهایی که میخونه و خیلی از موضوعات دیگه هست که روی تربیت یک پسر اینها و روی تربیت یک کودک سهم دارن و علل و عوامل مختلفی هست. در این نکته اخلاقی و دینی هم خیلی خوب هست که بیان بکنیم در شریعت اسلام سر تربیت کودک بسیار تأکید شده و حتی تأکید شده که قبل از اینکه کودکی به دنیا بیاید شما به تربیت او متوجه باشیم، انتخاب همسر نیکو و شرایط غذای حلال و ایجاد خانه و مسکن حلال و تربیتی درست از جمله شرایطی است که پدر باید در قسمت فرزندان متوجه باشد که همه مواردی که برای فرزندان مهیا می کند حلال باشد و در تربیت اونها از همان عنفوان جوانی و قبل از او از کودکی متوجه باشد و تربیت درست بدهد. به هر حال این این وزیر همچنین استدلال میکنه که این بچه با انسانهای ناآگاهی نشست و برخاست داشته و به همین خاطر هست که اخلاق اونها رو گرفته و اگر ما بتونیم او تربیت درست بدیم و با صالحان او آشنا بکنیم حتما که به جمع اونها در خواهد آمد. با بدان یار گشت همسر لوط، خاندان نبوتش گم شد. یکی از علتهایی که همسر نوح همسر لوط به بدی کشیده شد به خاطر این بود که با انسانهای بد همراه شد. پسر نوح هم همین حکایت رو داره که در داستانی که در قرآن آمده، پسر حضرت نوح اون پیامبر الهی متاسفانه چون با انسانهای نادرستی رفیق بود از امر پدر سر باز زد و گمراه شد. زن حضرت لوط علیه السلام هم چنین سرنوشتی دارد. با بدان یار گشت همسر لوط، خاندان نبوتش گم شد. سگ اصحاب کهف روزی چند، پی نیکان گرفت مردم شد. این همسر لوط به خاطر این گمراه شد و به ضلالت کشیده شد که مدتی با انسانهای بدسرشت و انسانهای بد همراه بود و به همین خاطر خاندان نبوت لوط هم از بین رفت و دیگر کسی از نسل او وجود نیامد که پیامبر بشود. و یا در نسخه های دیگر هم آمده که پسر نوح با بدان بنشست، خاندان نبوتش گم شد. این قطعه به این صورت هم آمده. سگ اصحاب کهف روزی چند، پی نیکان گرفت مردم شد. داستان اصحاب کهف در یک سوره مجزا در قرآن بیان شده که جوانان دینداری بودند و جوانان شجاع و سلحشوری بودند که در برابر حاکم ظالم آن زمان سر بلند کردند و از امر این حاکم ظالم سر باز دادند و علیه اون اقدام کردند و حق رو در بیان کردند و از اون حاکم نترسیدند. به این خاطر حاکم قصد جان اونها کرد، اونها گریختند از شر و به یک غار پناه بردند. کهف معنای غار و این سوره هم خاطر بیان این حکایت یاران غار به اسم سوره کهف نامگذاری شده. خلاصه داستان این هست که این جوانان نیک سیرت وقتی که از شهر فرار کردند و از ترس جان خود از دست این پادشاه ظالم به غاری پناه بردند و در آن غار به خواب رفتند و به چیزی که در قرآن آمده بعد از 309 سال از خواب بیدار شدند. به هر حال در گفته شده که این زمانی که این جوانان نیک سیرت و این اصحاب کهف میخواستند به اون غار پناه ببرند، سگی هم همراه اینا آمد و هرچی تلاش کردند که این سگ را از خود برانند، سگ اینها را رها نکرد. سگ اصحاب کهف روزی چند پی نیکان گرفت و مردم شد. سگ اصحاب کهف برای مدتی که در جمع انسانهای نیک در آمد صفت اونها را گرفت، مردم شد، به معنی که با اونها همراه شد و راه خود را از دیگران جدا کرد. این بگفت و طایفه ای از ندمای ملک با وی به شفاعت یار شدند تا ملک از سر خون او درگذشت و گفت بخشیدم اگرچه مصلحت ندیدم. وقتی که وزیر این استدلال ها رو بیان کرد پادشاه هم قانع شد، گفت هرچند که مصلحت نمی بینم که این جوان ناخلف رو ببخشم، اما باز هم به خاطر حرفای وزیر و همچنین جمعی از ندما جمع ندیمه، یاران و نزدیکان پادشاه و اراکین دولت همه با وزیر هماهنگ شدند و شفاعت خواستند و پادشاه هم گفت بخشیدم اگرچه مصلحت ندیدم. دانی که چه گفت زال با رستم گرد، دشمن نتوان حقیر و
بیچاره شمرد. دیدیم بسی که آب سرچشمه خورد، چون بیشتر آمد شتر و بار ببرد. باز سعدی بیان میکنه که بخشیدن این پسر کار نادرستی بود، به خاطر اینکه کسی که با زشتی تربیت بشود و با زشتی بزرگ بشود، هرگز این صفت رو از خود دور نخواهد کرد. دانی که چه گفت زال با رستم گرد؟ زال پدر رستم هست، اون رستم پهلوانی که در شاهنامه داستان‌های زیاد از او ذکر شده است و در ادبیات ما بسیار معروف است و در ادبیات عامیانه ما و در بین مردم هم این رستم دستان و این رستم پهلوان بسیار معروف است، از جمله پهلوانان فارسی زبانان بوده قبل از اسلام، که بعدها در شاهنامه های مختلفی که نوشته شد، مخصوصا شاهنامه منظوم فردوسی، از این زیاد یاد شده است. دانی که چه گفت زال با رستم گرد؟ گرد من پهلوان. میفهمی که زال پدر رستم برای رستم چه گفت؟ دشمن نتوان حقیق رو بیچاره شمرده. ای زال برای پسر خود میگه که هر قدر که تو قوی هستی، اما دشمن هیچ وقت حقیر رو کم دست کم نگیر. همیشه در برابر هر دشمنی که قرار میگیری مواظب باش که دشمن ضعیف ندانی و مغرور نشوی، که اگر مغرور شدی دشمن بر تو غلبه خواهد یافت. دیدیم بسی که آب سرچشمه خورد. آب یک سرچشمه، آب یک چشمه که مثلا در ابتدای به وجود آمدن و در ابتدای جاری شدن بسیار کم هست، به سادگی میشه یه آب رو بست و جلوی آب رو گرفت، چون بیشتر آمد شتر و بار بمرد. یک آب سرچشمه کوچک اگر زیاد بشود و جریانی زیاد بشود و جلوی گرفته نشود، ممکنه که یک شتر رو با یک بار ببرد. منظور این هست که این بچه درسته که هنوز عنفوان جوانی هست و ناخرد هست و مثلا هنوز قوتی نداره، اما اگر این رها بکنیم و اجازه بدیم که رشد بکنه، ممکن هست که باز یک دوزی تمام عیار بشود و دوباره همان کار سابق رو پیش بگیرد. فل جمله پسر را به ناز و نعمت برآوردند. وزرا و ندمای مملکت که شفاعت این بچه را خواسته بودند و بچه هم بخشیده شد، این به ناز و نعمت پرورش دادند و در جمع خود قرار دادند و استادان به تربیت او نصب کردند. استادان زیادی مقرر کردند که این بچه تربیت درست بده، تا حسن خطاب و رد جواب و آداب خدمت ملوکش در آموختند. شیوه درست صحبت کردن و جواب درست دادن و تشریفات و این مسائل را به این جوان یاد دادند و در نظر همگان پسندیده آمد. همه دیگه راضی بودن از این بچه‌ای که قبلا دوز بود و حالا شده بود یکی از درباریان و تربیت یافته بود. باری وزیر از شمایل او در حضرت ملک شمعی می گفت که تربیت عاقلان در او اثر کرده است. یک بار پادشاه وزیر در جمع پادشاه و در نزد پادشاه از خوبی های این پسری که تربیت کرده بود و این دوز سابق داشت به پادشاه شمعی یک مقداری از اوصاف و شمایل و خصوصیات این بچه می گفت و بعد می گفت که تربیت عقلا و اهل فن در این بچه اثر گذاشته و جهل قدیم از جبلت او به در برده. این تربیت انسان‌های نیکوکار باعث این شده که اون جهالتی که در گذشته داشت از طبیعت این از بین بره. جبلت معنی خلقت و طبیعتی که انسان به خود می‌گیرد. ملک را تبسم آمد و گفت عاقبت گرگ زاده گرگ شود، گرچه با آدمی بزرگ شود. همچنان ملک اعتماد به این پسر نداشت و این پادشاه اعتمادی نداشت که این بچه واقعا تربیت بگیره، به خاطر اینکه میدانست که این بچه ذاتش بد هست و هرگز تربیت نخواهد گرفت. باز هم تاکید میکنیم که البته در این قسمت استثناءاتی هست و نمیشه همیشه حکم قطعی صادر کرد که هر کس با بدی بزرگ شد همیشه قرار هست تا آخر عمر همچنان باقی بماند و عادات زشت خود را فراموش نکند. هستن کسانی که سالها ممکنه یک عادت زشتی داشته باشند اما به یک بارگی تغییر بکنند و نیاز هست که تغییر در اونها بیاد، البته اگر خواهان تغییر باشند و کسانی هم باشند که دست اینها را بگیرند. بلا اگر کسی نه ناصحی داشت و نه کسی داشت که دست اون بگیره و نه هم خودش خواست که تغییر بکنه، همچنان در اون حالت اسفار خودش باقی خواهد ماند. پادشاه میگه که عاقبت گرگ زاده گرگ شود، گرچه با آدمی بزرگ شود. کسی که پدر و مادرش گرگ بودن و خاصیت و رفتارش درند خویی هست، با هر بنی آدمی هم که بزرگ بشه بالاخره طبیعت خود رو بر میگرده، در به اصطلاح پاشنه خودش میچرخه. این ضرب مثالی هست که بین مردم هست که
در هر قدر شما به این طرف طرف باز بکنید، بالاخره اصلش همون پاشنه در هست، اون قسمت پاشنه هست که در اونجگا گردش میکنه و میچرخه. به منظور اینه که کسی که با هر گروهی رشد بکند، به هر حال به همان طبیعت ابتدایی خودش برخواهد گشت، مثل اینکه عاقبت گرگ زاد گرگ شود، گرچه با آدمی بزرگ شود. سالی دو بر این بر آمد، دو سالی گذشت از این واقع، طایفه اوباش محلت به دو پیوستن و عقد موافقت بستن. چند سالی گذشت و بعد اون دوستان قدیمی و اوباش ها و اراذل محله دوباره پیدا کردن و با هم با این پسر رفیق شدند. تا به وقت فرصت وزیر و هر دو پسرش را بکشت و نعمت به قیاس برداشت و در مغازه دزدان به جای پدر بنشست و عاصی شد. این بچه که پدر و خانواده قبلا دزد بودن و اصالتش دزدی کردن و چپاول بود، با یک عده رفیقای ناباب و یک عده انسانهای اوباش و عازل پیمان بست. این وزیری که او تربیت کرده بود و برای از او ناز و نعمت داده بود، وزیر و دو پسر وزیر را کشت، مال و اموال وزیر رو به غارت برد و بعد رفت و همان جایگاهی که دزدان قرار داشتند و دوباره اون دزدی سابقه را شروع کردند. ملک دست تحیر به دندان گزیدن گرفت و گفت، پادشاه به حرفی که زده بود اطمینان بیشتری حاصل شد به او و به تجربه دید که این پسر دوباره به اصل خودش برگشت و شد دزد کمربسته‌ای که ملت از دست اون اذیت بودند. ملک دست تحیر به دندان گزیدن گرفت و گفت، انگشت حیرت به دندان گرفت و با سرگشتگی و حیرانی و تعجب چنین گفت. حرف از پادشاه هست و شعر و این کلماتی که در قالب شعر و نظم در آمده است سعدی هست. این اشتباه رخ ندهد که شما فکر بکنید این شعرهایی که ما خواندیم در این حکایت وزیر و مثلا پادشاه گفتن، حرفهای اونها هست که سعدی به طرز شعر اونها رو نقل میکنه. در قسمت حکایات گفتیم که همه این حکایات سیاهه اینها یا مواد خام این حکایات ممکنه که اتفاق افتاده و از کسای دیگری باشه، اما این متنی که سعدی اونها این حکایات رو به ما روایت میکنه چه نثر هست و چه نظم مربوط به خودش هست. شمشیر نیک از آهن بد چون کند کسی، ناکس به تربیت نشود ای حکیم کس. باران که در لطافت طبعش خلاف نیست، در باغ لاله روید و در شوره بوم خس. یک شمشیر نیک از آهن بد کسی وجود نمیاره. آهن زنگ زده خرابی که خراب هست و دیگه به درد نمیخوره، کسی نمیشه از اون شمشیر برانی بسازه. هر قدر که آهنگر ماهری باشه و هر قدر که کارگاه مجهزی باشه، از یک آهن زنگ زده خرابه نمیتونه که یک شمشیر بران و یک شمشیر خوبی به در آورد. ناکس به تربیت نشود ای حکیم کس، انسان آگاه و خردمند ای حکیم، انسان نااهل و انسانی که ذاتاً بد باشه با تربیت نیکو نمیشود. این حرف سعدی است. باران که در لطافت طبعش خلاف نیست، بارانی که در زیبایی طبیعت او و در فطرت زیبای او کسی اختلافی نداره، باران باعث زنده کردن زمین هست و زنده کننده زمین هست و سرسبز کننده زمین هست، اما در باغ لاله روید و در شوره بوم خس. در باغ گلهای لاله می رویانه همین باران، اما همین بارانی که در باغها و در سبزدارها چنین زیبایی خلق می کنه و زیبایی وجود میاره، در زمین شورزار و در زمینی که خاک اون مناسب کشت نیست، بوم خس، گیاهان خس و خاشاک و گیان هرزر میرونه و مثلا چیز مفیدی از این زمین بر نمی آید. زمین شور سنبول بر نیارد، در او تخم و عمل زاوی مگردان، نکویی با بدان کردن چران است که بد کردن به جای نیک مردان. زمینی که شوره باشه و زمینی که خاکش به درد کش نخوره، سنبول و گلهای زیبا بر نمی آره. در او تخم و عمل ضایع مگردان، بیهوده تخم هم نپاش و کار هم نکن و بیل هم نزن که این زمین خاکش و ذاتش خراب هست و امید برآوردن سبزه و گل از این زمین نیست. نکویی با بدان کردن چنان است، با انسانهای بد و انسانهایی که هیچ وقت اصلاح نمیشوند خوبی کردن با اینها مثل این هست که بد کردن به جای نیک مردان. این میمونه که با انسان نیک سیرتی، با انسان نیکوکاری آدم بدی بکنه. همین مثل دی هست که مثال یک کسی است که
با انسان‌های بد نیکی میکنه، مثل این میمونه که با انسان‌های نیک بدی بکنه. هیچ فرقی با هم ندارن. خب به هر حال این حکایت هم به اینجا به پایان رسید و موضوع حکایت در قسمت تربیت بود که نکاتی که خوب هست بیان بکنیم این هست که در تربیت یک فرد علل و عوامل مختلفی سهم داره. طبق اون حدیثی که پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمان که هر کودکی با اون فطرت سلیم سالم به دنیا میاد و این پدر و مادر او هستن که او چگونه تربیت میکنن. در قسمت بعدی هم سعدی تأکیدش بر این بود با شعرهایی که آورد و با کلی توضیحات و مثالهایی که آورد این بود که انسانی که ذاتش بد باشد و سرشتش بد باشد هرگز در تربیت او سعی و تلاش بیهوده نکنید که او اصلاح ناپذیر است و قولی تربیت نااهل را چون گردکان بر گنبد هست. خب در ادامه این حکایاتی که در باب سیرت پادشاهان هست، حکایت بعدی هست که به برنامه بعد می سپاریم و توضیحات و نکاتی که این حکایت دارد. امیدواریم که برنامه ادبی گلستان و حکایات و توضیحاتی که در باب این حکایات بیان میشه برای شما بیننده های عزیز مفید واقع بشود. تا برنامه بعد شما را به خداوند بزرگ و مهربان می سپاریم. ایام بر شما خوش.